سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز تحلیل توکن داگز رو داریم. قبل از اینکه بریم سراغ تحلیل لطفا کانال رو سابسکرایب کنید، لایک یادتون نره. اگه سوالی در مورد این تحلیل بود داخل کامنت از من بپرسید، حتما جواب میدم. بریم برای تحلیل. روی چارت داگز ما یک دیمنزون 15 دقیقه‌ای داریم که نسبتا قوی هستش. دو تا نقطه ورود براتون تعیین کرده بودم، یکیش 122 و یکیش 111. همچنین دو تا ترن لاین نزولی، یا بهتره بگم دو تا مقاومت داینامیک نزولی هم تشکیل داده که یکیش از نظر زمانی بلندتر هستش. معمولا قیمت ها بعد از شکستن ترن لاین ها یا عبور از ترن لاین ها دو حالت براشون رخ میده: یا وارد تریدینگ رنج میشن، مدتی رنج میزنن و بعدش رشد میکنن، یا بلافاصله رشدشون آغاز میشه و ترند صعودی رو تشکیل میدن که امیدواریم برای داگز همین حالت رخ بده. از نظر زمانی ترن لاین اول تا 2 روز آینده باید قیمت ازش عبور کنه و ترن لاین دوم که بزرگتره حداقل تا 5 روز آینده قیمت میتونه زیرش رنج بزنه و بعد ازش عبور کنه. پس اگه بخواد حالتی رخ بده یا رشدی صورت بگیره، ترن لاین اول تا 2 روز آینده و ترن لاین دوم تا 5 روز آینده باید خودش رو نشون بده. اگه بخوایم پوزیشن لانگ رو برای داگز در نظر بگیریم، روی نقطه ورود اول ورود رو انجام میدین یا خرید رو میزنین و استاپ رو زیر نقطه ورود دوم باید بذارید، به این حالت که قبلا رسم کردم. به این صورت که میبینید نقطه ورود اول با چه دقتی تاچ شده. این قیمت اومده بلافاصله وارد سود شده، در حد میلیمتر ازش عبور کرده و میشه گفت نقطه زنی شده نقطه ورود. اینکه پایین تر میاد بازم یا نه، احتمالش هست مجدد تاچ بشه. بله، احتمال اینکه نقطه ورود اول مجدد تاچ بشه فعلا وجود داره. و اما تارگت ها دوستان، برای داگز دو تا تارگت در نظر دارم که یکیش 316 و یکیش 442 هستش که پوزیشن اول اگه روی تارگت اول باشه تقریبا 160% سود میده و تارگت دوم 260% سود. و در رابطه با تارگت ها اینو بگم که تا وقتی که قیمت از این ناحیه از عدد 114 پایین تر نیاد، تا وقتی که قیمت تا 114 پایین تر نیاد، تارگت ها همین عدد باقی میمونن. ولی چنانچه قیمت پایین تر بیاد، تارگت ها عوض میشن و من آپدیت رو داخل کانال تلگرام حتما قرار میدم. پس در حال حاضر تا این لحظه تارگت ها هیچ تغییری نکردن و سر جاشونن. دوستان، اگه بخوام از نکات مثبتی که روی چارت داگز رخ داده صحبت کنم، میشه به این ایمپالس صعودی، این حرکت شارپ صعودی اشاره کرد که در 3 کندل رشد داشته و یک کارکشن، یک اصلاح ضعیف داره رخ میده که بیجون و مریض داره رو پایین میاد و این پترن ها و این الگوها تقریبا در روندهای صعودی رخ میده و این نشون از صعود داره. خیلی ها سوال پرسیدن که آیا تارگت های بالاتری هم میتونه داشته باشه؟ ابتدا اینو بگم که بله، میتونه داشته باشه. ببینید دوستان، ترندی که در حال حاضر داگز تشکیل داده در تایم فریم 1 ساعته هستش. خب ما انتظار داریم اگه این تارگت ها زده بشه، به فرض اگه قیمت تارگت دوم بیاد و بعدش اصلاح کنه و وارد ترند روزانه یا 4 ساعته بشه، یعنی یک سوینگ های 4 ساعته یا روزانه رو تشکیل بده، بیشک تارگت های خیلی بالاتری براش در نظر گرفته میشه، تارگت های خوبی تشکیل میده و در آینده براتون قرار میدم. پس شرط تارگت های بالاتر اینه که ترند 4 ساعته یا روزانه تشکیل بشه. ابتدا قیمت باید به تارگت اول یا دوم در تایم فریم پایین برسه
و بعدش وارد اصلاح شد تارگت های بالاتری خواهیم داشت. دوستان داگز تقریبا 2-3 روزه که لانچ شده و چارت تاریخچه زیادی نداره، جای صحبت زیادی هم نیست، یه چیز ساده است که براتون توضیح دادم. اگه سوالی هست حتما بپرسید، جواب میدم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. پرسود باشید.